روزی روزگاری ته آبی دریا یه هشت‌پای کوچولو زندگی میکرد به اسم فنسی. فنسی عاشق بازی کردن با دوستاش بود. قائم موشک بازی کردن لابلای مرجانها، دنبال بازی با ماهیا، فوت کردن حبابای براق، توپ بازی کف دریا. یه روز که خورشید از بالای آب می درخشید، فنسی دید مامانش مشغول مرتب کردن خونه صدفی شونه و خیلی هم خسته شده. فنسی رفت از مامان مهربون اجازه گرفت که بره بازی کنه، ولی وقتی میخواست از خونه بره بیرون یه لحظه فکر کرد. بعد لبخند زد و به دوستاش گفت امروز میخوام یه کار مهمتر انجام بدم. فنسی که خستگی مامان رو دیده بود، به جای بازی کردن رفت و اتاقش رو مرتب کرد و توی تمیز کردن خونه به مامان کمک کرد. مامان هشت‌پایه که تعجب کرده بود فنسی رو بغل کرد و گفت خیلی بهت افتخار میکنم. حالا برو بازی کن قهرمان کوچولوی من. فنسی با خوشحالی رفت پیش دوستاش، ولی فهمید که کمک کردن به مامان میتونه یه بازی خیلی قشنگ باشه.